این بخش آغازین رستم و سهراب است. کنون رزم سهراب و رستم شنو، دگرها شنیدستی این هم شنو. یکی داستان است پر آب چشم، دل سنگ از رستم آید بخاش. اگر تند بادی براید ز گنگ، به خاک افکند نارسیده ترنگ. ستمگار خانیمش ار دادگر، هنرمند گوییمش ور بی هنر. اگر مرگ داد است بیداد چیست؟ ز داد این همه بانگ و فریاد چیست؟ بدین پرده اندر تو را راه نیست، بدین راز جان تو آگاه نیست. دم مرگ چون آتش هولناک، ندارد ز برنا و فرتوت باک. جوان را چه باید به گیتی طرب، که نی مرگ را هست پیری سبب. پرستش همون پیش کن با نیاز، همه کار روز پسین را بساز. ز گفتار دهقان یکی داستان، به پیوندم از گفته باستان. ز موبد بدین گونه برداشت یاد، که رستم برآراست از بامداد. غمی بود دلش، ساز نخجیر کرد، کمر بست و ترکش پر از تیر کرد. برفت و به رخش اندر آورد پای، برانگیخت آن پیل پیکر ز جای. سوی مرز تورانش بنهاد روی، چو شیر دژآگاه نخجیر جوی. چون از دیکی مرز توران رسید، بیابان سراسر پر از گور دید. برافروخت چون گل رخ تاج بخش، بخندید و از جای برکرد رخش. به تیر و کمان و به گرز و کمند، بیفکند بردشت نخجیر چند. ز خار و ز خاشاک و شاخ درخت، یکی آتشی برفروزید سخت. چو آتش پراکنده شد پیلتن، درختی بجست از در بابزن. یکی نرگوری بزد بر درخت، که در چنگ او پر مرغی نسخت. چو بریان شد از هم بکند و بخورد، ز مغز استخوانش براورد گرد. پس آنگه خرامان بشد سوی آب، چو سیراب شد کرد آهنگ خواب. بخفت و براسو از روزگار، کمان و چران رخش در مرغزار. سواران ترکان تنی هفت و هشت، گذشتن تازان بران پهندشت. پی رخش دیدن در مرغزار، بگشتن گرد لب جویبار. چو در دشت مر رخش را یافتن، پی بند کردنش بشتافتن. سواران زهر سو برو تاختند، کمند کیانی در انداختند. چو رخش آن کمند سواران بدید، به کردار شیر ژیان بردمید. دو کس را به زخم لگد کرد پست، یکی را به دندان سر از تن گسست. سه تن کشته شد زان سواران چم، نیامد سر رخش جنگی به بند. پس آنگه فکندند هر سو کمند، که تا گردن رخش کردند بند. گرفتند و بردند پویان به شهر، همی هر کس از رخش جستند بهر. چو بیدار شد رستم از خواب خوش، نیاز آمدش باره دست کش. بدون مرغزار اندرون بنگرید، زهر سو همی بارگی را ندید. غمی گشت چون بارگی را نیافت، سراسیمه سوی سمنگان شتافت. همی گفت ککنون پیاده دوان، کجا پویم از ننگ تیر روان. ابا ترکش و گرز و بست میان، بدین تاج و شمشیر و ببر بیان. بیابان چگونه گذاره کنم؟ ابا جنگ جویان چه چاره کنم؟
چه گویند گردان که رخشش که برد، تهمتن بدینسان بخفت و بمرد. آه کنون رفت باید به بیچارگی، به غم دل نهادن به یک بارگی. چون این است رسم سرای درشت، گهی پشت زین و گهی زین به پشت. چون از دیکی شهر سمنگان رسید، خبر زو به شاه و بزرگان رسید که آمد پیاده گو تاج بخش، ز نخجیرگه زو رمیده است رخش. پذیره شدندش بزرگان و شاه، کسی کو به سر برنهادی کلاه. همی گفت هر کس که این رستم است، و یا آفتاب سپید دم است. پیاده بشد پیش او زود شاه، بر او انجمن شد فراوان سپاه. بدو گفت شاه سمنگان چه بود، که یار هست با تو نبرد آزمود. در این شهر ما نیک خواه توییم، ستاده به فرمان و راه توییم. کن و خواسته زیر فرمان توست، سر تاجداران و جان آن توست. چو رستم به گفتار او بنگرید، ز دل بدگمانیش کوتاه دید. بدو گفت رخشم بدین مرغزار، ز من دور شد بی لگام و فسار. کنون تا سمنگان نشان پی است، از آن سو کجا جوی بارونی است. تو را باشد ار باز جویی سپاس، ز یزدان به پاداش نیکی شناس. وریدون که رخشم نیاید پدید، سرون را بسی سر بخواهم برید. بدو گفت شاه ای سرافراز مرد، نیارد کسی با تو این کار کرد. تو مهمان من باش و تندی مکن، به کام تو گردد سراسر سخن. همین رخش رستم نماند نهان، چنان باره نامور در جهان. بجوییم رخشت بیابیم زود، ایا پرهنر مرد کاراز بود. یک امشب به می شاد داریم دل، و از اندیشه آزاد داریم دل. همی رخش رستم نماند نهان، چنان باره نامور در جهان. تهمتن ز گفتار او شاد شد، روانش از اندیشه آزاد شد. سزا دید رفتن سوی خان اوی، از این مژده شد شادمان جان اوی. سپهبد ورا داد در کاخ جای، سعادت همی بود پیشش به پای. ز شهر و ز لشکر سران را بخواند، سزاوار با او به رامش نشاند. بفرمود خوالیگران را که خوان بیارند و بنهند پیش گوان. یکی بزم خرم بیاراستند، ز ترکان چینی قدح خواستند. گسارنده باده و رودساز، سیه چشم گررخ بتان تراز. نشستند با رودسازان به هم، بدان تا تهمتن نباشد دژم. چو شد مست هنگام خواب آمدش، همی از نشستن شتاب آمدش. سزاوار او جای آرام و خواب، بیاراست بنهاد مشک و گلاب. چو یک بهر زان تیر شب درگذشت، شباهنگ بر چرخ گردون بگشت. سخن گفته آمد نهفته به راز، در خوابگه نرم کردن باز. یکی بنده شمعی معنبر به دست، خرامان بیامد به بالین مست. پس بنده اندر یکی خوب روی، چو خورشید تابان پر از رنگ و بوی. دو ابرو کمان و دو گیسو کمان، به بالا به کردار سرو بلند. از او رستم شیردل خیره ماند، بروبر جهان آفرین را بخواند. بدو گفت بپرسید از او گرد،
نام تو چیست؟ چجوری شب تیره؟ کام تو چیست؟ چون این داد پاسخ که تخمینم، تو گویی که از غم به دو نیمم. یکی دخت شاه سمنگان منم، ز پشت هژبر و پلنگان منم. ز شاهان گیتی مرا جفت نیست، چون من زیر چرخ کبود اندکیست. به کردار افسانه از هر کسی شنیدم همی داستانت بسی، که از شیر و ببر و پلنگ و نهنگ نترسی و باشی چون این تیز چنگ. به تنها کنی جنگ با ژنده پیل، نهنگان براری ز دریای نیل. نشان خدنگ تو دارد هژبر، ز ترس سنان تو خون بارد ابر. شب تیره تنها به توران شبی، بگردی در آن مرز و هم بغنوی. به تنها یکی گور بریان کنی، هوا را به شمشیر گریان کنی. چون این داستان ها شنیدم ز تو، بسی لب به دندان گزیدم ز تو. بجستم همی کتف و یال و برت، بدی شهر کردی زد آب شوهرت. تو رایم کنم گر بخواهی مرا، نبیند همی مرغ و ماهی مرا. سخنهای آن ماه آمد به بن، تهمتن سراسر شنید آن سخن. چو رستم بدان سان پری چهره دید، ز هر دانشی نزد او بهره دید. بفرمود تا موبدی پرهنر بیاید، بخواهد ورا از پدر. سخن چون به شاه سمنگان رسید، از آن شادمانی دلش بردمید. ز گفتار رستم دلش شاد شد، به سان یکی سرو آزاد شد. بدان پهلوان داد آن دخت خیش، بدان سان که بوده است آیین و کیش. اجازه میدیم؟